دوستان فکر می‌کنم که تا حدود زیادی با نمونه از پتانسیلی که این گونه در کنگره نهفته است شما آشنا شدید. تک تک پروفایل هایی که دوستان اینجا عنوان کردن سرمایه های ارزشمندی است برای کامیونیتی که حتی امروز هم اگر از جمع این 8 نفر 4 نفر بیشتر نمیتونن به هیئت مدیره راه پیدا بکنن، ولی 4 تای باقی مانده میتوانند در کنار بقیه همچنان بتوانند یار و غمخوار کنگره باشند و فراموش نکنند که خدمت در کنگره محدود به هیئت مدیره است. خیر، این گونه نیست. خدمت به کنگره در تمام جنبه‌هاش، در تمام سلسله مراتب سازمانی میتونه صورت بگیره. یه عضو سازمان شما دیدید داوطلبان عزیز ما اینجا در کمال خلوص نیت توانستن چنین کار خطیری رو انجام بدن. خب همین ها رو هم ما میتونیم پله‌های دیگری ببریم و بتوانیم در کنار بقیه اعضای هیئت مدیره، چون هیئت مدیره توانایی بسیار بسیار محدودی داره و نیازمند کمک تک تک شما هست و به این اساس بنده فقط خواستم این نکته رو گوش بدم. الان آقای کوهستانی رو دعوت می‌کنم با خانم پانتا جعفری تشریف بیارن اینجا. ببینید من در سلام به همگی، خوش اومدین. من متاسفانه باید انگلیسی صحبت کنم، جناب کوهستان فارسیش رو توضیح میدن. Today marks the turning point of ICC's history. It's the first time that the membership has grown over 1,500 members. We should all be very proud of that. Second, this is the first year that ICC has appointed an election committee to be in charge of the administration of the elections. The three of us are honored to be entrusted with that responsibility. We were appointed to this position 11 days ago and have done our best to ensure fairness in the election process that has been ongoing today and will continue into the evening as we count the ballots. Many irregularities have been brought to our attention with the election process to date. As the election committee, we unfortunately did not have the mechanism by which to adjudicate these concerns, as the bylaws are unfortunately deficient, nor frankly the capacity to do so in just 11 days. In the first year of the operation of the election committee, we can say with confidence that today's voting process has been and will be conducted with the utmost dedication to fairness, transparency, and community building. We hope that the ICC will strengthen its bylaws to enable next year's election committee to be able to say the same about the entirety of the election process, from announcing the nominations and the AGM all the way through to announcing the outcome of the election process and the winners that will happen later this evening. We thank the members of the ICC board and the Iranian community for making today a great success. We're very happy with the turnout. Mr. Koehistani will tell you how many people have been in attendance and have been voting, and we look forward to announcing next year's board of directors.
دوستان با سلام، من مهدی کوهستانی هستم. من به نوبه خودم از تمام هیئت مدیره، کاندیداها، داوطلبان و همکارانم هم تشکر میکنم و فکر میکنم دموکراسی تو خود ما شروع میشه. دموکراسی که وقتی داریم صحبتشو میکنیم قصاص قبل از جنایت نکنیم، کسی رو پیش داوری نکنیم، صبر کنیم یه واقعی اتفاق بیفته بعد راجبش نظر بدیم. که متاسفانه چیزی که اذیت کرد کمیته برگزار کننده رو این بود که دوستانی قبل از اینکه واقعا پروسه رو بدونن بسیار ناگوار برخورد کردن که من امیدوارم کسانی که اون برخورد رو کردن هفته آینده نگن خوب بود، بگن ما هم اشتباه کردیم. چرا که ما باید برای پیشبرد اهدافمون بتونیم به همدیگه اعتماد بکنیم، بتونیم با همدیگه کار بکنیم. من اولین چیزی که از هر کدوم از کاندیداها سوال کردم و از کسانی که داوطلب این برنامه بودن سوال کردم که خواستتون از کمیته برگزاری چیه. هیئت مدیره بسیار دست باز گفت هر کاری شما بخواید انجام بدید، ما هیچ گونه دخالتی تو این پروسه نداریم. و همینطور هم کاندیداها اینو گفتن و ما سعی کردیم تمام کانسرنی که چه داوطلب چه کاندید داشته انجام بدیم. ما به رسم سنت میگیم امیدواریم هرچی از تو صندوق رای در اومد تمامی اعضا بگن 100% در موافقت با کسانی که انتخاب شدن. یعنی نگن ما 40-30 بودیم یا 40-60 بودیم، یعنی همه این رای بره پشت اون کسانی که انتخاب شدن. اینو من از همه خواهش میکنم این پروسه رو رعایت بکنیم و سعی بکنیم که نشون بدیم جامعه تورنتو یا جامعه کانادا به ما این امکان رو داده که این کارا رو بکنیم و پیش بریم. ما 1507 نفر حق رأی داشتن و در از حد نصاب ما بود 754 نفر. خوشبختانه 890 نفر رأی دادن. 663 نفر از این رأی دهنده ها خودشون حضور داشتن. 227 نفر هم از جانب دیگران رأی دادن که ما با این آمار اعلام می‌کنیم که دوستانمون همین الان کسانی که خواستن نظرات کاندیدا رو بشنون و برن رأیشون رو بندازن، ما یک نیم ساعت هم یا 20 دقیقه هم به اینا وقت میدیم که برن رأیشون رو بدن. بعد از این خواهش می‌کنیم دوستان همینجوری که امروز به همه اعتماد به هم دیگه کردیم این پروسه رو بذارید این ناظرین اجرا بکنن و بهترین نحوی ما تمومش کنیم و بریم به سمتی که نه تنها در رابطه با ICC بلکه به عنوان یک کانادایی ایرانی خودمون رو نشون بدیم که میتونیم این کار رو بکنیم و از این مورد بگذریم و بریم و در جهت این که این در دو دستگی، این نفاق، این نوع برخوردها رو بذاریم توی سر خودمون و هر چی میبینیم من از روز اول هم به همه گفتم make it positive. یعنی هیچ چیز قبل از درست من تا 4 و 15 دقیقه صبر کردم که اسپیچ بشنوم، اسپیچی وجود نداشت. بعد مجبور شدم که برم رای بدم. من خیلی دوست داشتم که اسپیچ بشنوم، هر دو طرف رو بشنوم برای اینکه پلتفرمی از گروه دیگه نداشتم. من خیلی دوست داشتم با چشم باز رای گیری بکنم. بعد الان شما اومدید، البته من شکایت نمی کنم ولی اگر میدونستم خب صبر میکردم. ما اینو اعلام کردیم که تا حد نصاب نرسه ما تو اولین چیزا رو اعلام کردیم و من اینو ما میتونیم همیشه هم درستش کنیم سالهای آینده هم وجود داره. اگر یه چیز قانون خب باشه لحظه آخر عوض نکنیم. الان توضیح میدم خدمتتون. ببینید همونطور که همگی آگاه هستن برنامه نشست مجمع عمومی هر نهادی بستگی به کوره و حد نصاب دارد. نظر کنید با توجه به زوایای ناشناخته‌ای که وجود داشت در ارتباط با حضور یافتن تعداد حد نصاب لازم مجبور بودیم که اطمینان حاصل پیدا بکنیم که تعداد اعضایی که میان در صندوق‌ها رای می‌ریزن به اون حد نصاب هست که ما این کار انجام بدیم. بنابراین این تمهیداتی که انجام شده صرفاً برای اطمینان یافتن در رسیدن به حد نصاب‌های قانونی بوده. کسی نخواسته مانع از این بشه که دوستان احیانا اینجا نتونن نظراتشون اعلام بکنن.
همونطور که در گذشته هم از طریق وسایل ارتباط جمعی، سوشال میدیا تونستن این کار رو انجام بدن و شناسایی کافی و وافی در بین اعضا وجود داره. پروفایل های تمام کاندیداها در روی تارنما بوده، به اعضا یک به یک ارسال شده. اینگونه نبوده که عزیزان ما اینجا ناشناخته بوده باشه. ببخشید آقای بنایی، معذرت میخوام حرفتون قطع میکنم. هرچی که ایشون میزنن کاملا درسته، انتظاری که داشتن و یه تناقضی پیش اومد. من دقیقا میفهمم که بقیه هم متوجه شدن. اعلام شد که هر کسی رأی نداده بره رأی بده، ولی الان آقای کوهستانی یه حرف بسیار منطقی رو زدن که نیم ساعت اضافه کردن برای کسایی که الان میخوان برن رأی بده. و ایشون حرفشون درسته، میگن کاش که زودتر گفته بود. درصد اشتباهی که من میگم رخ داده و اشکالی نداره، اینا همه تجربه است دیگه. برای سال آینده اشتباهی رخ نداده. من اینو بگم از توی کمیته که حق تنظیم انتخابات خیلی شفاف تو اطلاعیه شماره 1 ما گفته شده در حیطه صلاحیت کمیته انتخابات. ببینید خانم صفاری، با تمام احترامی که برای جناب وارد هستم، اما من همونطور که خدمتتون عرض کردم فرمایش عزیزمون بیشتر در این مورد هستش که ما وسایلی رو فراهم نکردیم که عزیزانی که میخوان رأی بدن با نظرات کاندیداها آشنا بشن، در حالی که اینگونه نیست. ببینید شما این اطلاع آخه ایشون اینگونه، من فکر می‌کنم اینگونه شما فهمیدید. من همچین چیزی رو نگفتم. من گفتم وقتی که مثل این میمونه که شما بگین که به شاگرداتون بگین که ما امتحان رو از ساعت 2 بعد از ظهر میگیریم تا 4 بعد از ظهر، وقت اضافه هم نمیدیم. شاگرد مجبور از ساعت 2 تا 4 امتحانش رو بنویسه تموم بشه. بعد که 4 میگذره، 1 ساعت 2 ساعت بعدم که میگذره، بعد یهو بگیم که نه ساعت امتحان بوده، مثلا 3 ساعت امتحان بوده، یعنی 2 تا 5 بعد از ظهر بوده. قانون عوض شده، البته اشکالی نداره، ولی من خودم به شخصه میخواستم که بشنوم از من صدای این چیز شخصی منه، نه اینکه راجبشون ندونم. من خیلی از این افراد رو میشناختم ولی نمیدونستم که پلتفرمشون به طور کامل چیه. دوست داشتم از زبون خودشون با صدای خودشون بشنوم. خونده بودم، میدونستم، یه چیزی تو نظرم بود، ولی برای اینکه دموکراسی برقرار بشه همیشه باید شما دو طرف قضیه رو بشنوید، صداشون رو، برای اینکه کامیونیتی رو بشنوید. ولی به هر جهت ساجشنی که من دارم next time میخواید اکستند کنید، از اول بگید. ببخشید به نظر میاد اگر جناب کوهستانی من خطا میگم شما بگید. من حس میکنم نکته‌ای که شما بهش اشاره کردید اینه که رجیستریشن بسته شده، بالت جدیدی به هیچ کسی داده نمیشه، ولی اگر کسی در این سالن هست که بالت دستش هست میتونن در صندوق بندازن. میتونیم ببینیم دستتون رو بالا کنید اگر بالتی دارید که نداختید. فکر نمی‌کنم تعداد زیاد باشه، همه انداختن. واسه همین اصلا این موضوع در حقیقت منتفیه. پس I have a question for you. I think this is very unfair election. متاسفانه من احساس میکنم منصفانه نیست. چرا؟ چون که به عنوان یه ممبر من واقعا وارد اینجا میشم هیچ کدام از اینا رو نمیشناسم و دوستان اجازه بدیم همه جواب داره. وقتی که وارد میشن هیچ کس رو نمیشناسم، بعد متوجه میشم هر کسی گروه شده. یک خیلی کوتاه فرمایش کوتاه بفرمایید. خواهش میکنم همه نفرمایید، اجازه بدید که یک چیزی منصفانه باشه. باید نمایندگانی که ما اینجا داشتیم مثل سال گذشته میتونستن یک صحبت کنن، نظراتشون رو بدن، بعدا ما رأی بدیم. نه اینکه اول رأی بدیم بعدا اینکه اینا میان صحبتشون کنن. مثل که دادگاهی میمونه که اول طرف رو اعدام میکنن بعدا میان دادگاه میگیرن. اینش خوب بود. بر صورت نظرات عزیزان اینجا مطرح میشه، این برنامه داره ضبط میشه. من همونطور که خدمتتون گفتم مکانیزمی که طراحی شده بود بیشتر به واسطه زوایای ناشناخته. ببینید شما
خیلی ساده است از دور نشستن و به قضایات نگاه کردن. آوردن 800 همونطور که آقای رستمی فرمودن 890 نفر در روز یکشنبه به پای صندوق‌های رای، تدارکات این کار و بعد در کنارش اطمینان از این امر حاصل کردن که حتما این عزیزان میان و شما ناامید از اینجا برنمیگردید، دقت می‌کنید امر خطیری بود. بنابراین بیشتر فرصت کمیته برگزاری و هیئت مدیره صرف این داستان شد که اول این مسئله احراز بشه. ما به هیچ وجه قصد این رو نداشتیم که احیانا دوستان ما نتوانند آنگونه که شایسته است توانایی خودشون رو به عزیزان بگن. همونطور که عرض کردم اینها رو ما روی تارنمای کنگره گذاشته بودیم، حتی ایمیل هم کردیم. خود دوستان هم که شاهد بودن و فعال بودن در کامیونیتی، همونجور که گوش میدادید در طول برنامه به این مسئله پرداختیم. بنابراین بیشتر از این دید بهش نگاه کنیم برای سال آینده. الان که این گونه اشتیاق رو می‌بینیم خب برنامه‌ریزی می‌کنیم. الان که مطمئنم که هیئت مدیره آینده با اضافه شدن با دست پرمحی از اینجا خارج میشه و میتونه این نیازها رو پاسخگو باشه. بنابراین عنوان کردن مسائل به صورت سازنده برای داشتن راهکارها برای آینده، همه اینها میتونه چراغ راهنما برای آینده بهتر و کنگره پویاتر باشه. من فقط میخوام که اگر شما ساعت رو با توجه به اینکه دوستان عنوان کردن که کسی نیست که رأیش رو به صندوق ننداخته باشه، شما آغاز شمارش آرا رو از حالا انجام میدید و از 5 دقیقه دیگه با یه لحظه اجازه بدید. الان ساعت 5:40 است. ما رسما بلت باکس ها رو 5:45 میبندیم و برمیداریم. اگر کسی آراش رو هنوز تو صندوق نذاشته ازتون خواهش میکنیم که لطفاً برن این کار انجام بدن. یه لحظه بفرمایید خانم شما. با خسته نباشید به همگیتون. البته میدونم کار شاقی انجام دادیم، ولی یک اولین بارم از شرکت میکنم. یه مسئله که مد نظرم بود این که تبلیغات رو شما بر چه اساس زمان بندی کردید برای افرادی که کاندیدا هستن؟ چون که وقتی من وارد شدم دم در ورودی کارت این فلانی، این همسر منه، این داداش منه، این دوست منه، به این رای بدید. اومدم تو یه تعداد دیگه بقیه دادن به این رای بدید، به این اینو فقط میخوام مشخص کنید لطفاً. من خواهش میکنم که دیگه به این مطالب ما نپردازیم، به خاطر اینکه از این مسائل عبور کردیم. به چه صورت؟ در بیرون از این ساختمان ما هیچ گونه اهرمی بر نظارت بر کسی نداریم. آنچه که اتفاق افتاد سالم و پاکیزه نگهداری این محوطه داخل بود که در توانایی ما بود و دیدید که تا اون گونه که میتوانستیم این کار رو انجام دادیم. خارج از این فضا از دوستان سوال بدید. بله یه لحظه شما تا چه ساعتی این سالن در اختیار هست؟ رأی ها کجا شمرده میشه؟ اگر فرصتی نیست که در این محل برگزار بشه، شمارش آرا در کجا برگزار میشه؟ و اگر صندوق آرا رو قرار هستش اینجا ساعت مشخص اینجا سالن تحویل داده بشه، آیا صندوق ها رو بسته به جای دیگری میبرین یا صندوق ها رو باز میبرین؟ ممنون از سوالتون. به عنوان اطلاعات ما سالن رو تا 6 داریم. یه سالن دیگه فراهم کردیم برای شمردن آراها. باکسای آراها رو بسته میبریم جای جدید. تمام کاندیدات‌ها و اسکروتینیرشون هم با همون هستن. اونجا باز میکنیم با داوطلبانی که به ما حمایت میکنن که آراها رو بشمریم. اونجا وقتی که شمارشش تموم بشه، پروسه هر اعتراضی تموم بشه، رسما به جناب بنایی اطلاع میدیم که کیا بردن و توی وب پیج ICC اعلام میشه. مرسی از توضیح. استثنایی دو تا نکته هستش که من باید خدمت عزیزان توضیح بدم. یک، با توجه به اینکه خود کاندیداها
و نماینده های ناظرشون اشراف بر تمام دوران شمارش آرا دارن، استدعای عاجزانه من از تمام عزیزان اینه که اجازه بدن که محیط ساکتی فراهم بشه که این شمارش آرا در کمال آرامش و با دقت تمام انجام بشه. هر گونه مسئله که پیش بیاد هیئت نظارت حضور دارن و در تمام جریان هستن و چشم تمام عزیزان. این یک. دومی که شما مطلب بگید. من تا برم صندوق ها و هم از کاندیداها، هم از ناظرین محترم، هم از مدیا، رسانه ها دعوت میکنم همه چیز شفاف است، جلوی چشم شما هست. بیاید ببینید، ببرید، فقط در کمال آرامش تشریف بیارید. فقط قبل از اینکه تشریف ببرید من باز هم سپاسگزاری خودم رو از جانب هیئت مدیره خدمت خانم‌ها و آقایون اعلام میکنم. امیدواریم که بتونیم سال آینده مجمع عمومی بسیار پربارتر همراه با دستاوردهای بیشتری برای کامیونیتی داشته باشیم. خیلی متشکرم.